سلام چطورین؟ بالاخره شروع کردیم. تصمیم گرفته بودیم واسه بیرول فکتوری یه سری کارهای باحال انجام بدیم، یوتیوبش رو راه بندازیم، کانالش رو استارت بزنیم و خب ولگ هم یکی از اون کارا بود. بالاخره شروعش کردیم و خب چه روزی بهتر از امروز. تصمیم گرفته بودیم کارآموزامون رو ببریم یه جای باحال، ببریمشون بازار وکیل تا یکم از تکنیکایی که یاد گرفتن استفاده کنن، چالش‌های مختلفو ببینن، امتحان کنن، یه سری چیزا جدید امروز بهشون یاد بدیم. میبرمتون و بهتون نشون میدم چه اتفاقی امروز میفته. دمتون گرم. الان هم دارم میرم دنبال بچه‌ها، پرنیا و فرجام، میبینیمشون. سلام. چطوری؟ سلام. سلام با. چطوری؟ چطوری فرجام؟ عباس. چطوری پرنیا؟ خوبی؟ دسته. آقا بگین، من توضیح دادم برای بچه‌ها می‌خوام چیکار کنیم. شما بگین. من به عنوان منیجر تیم میدونم که میخواییم بریم بتر کنیم. شما چی؟ ما قرار بریم ببینیم. آقا بچه ها میخواییم ببریم به صورت خیلی عملی و ویژه ببینیم چیکار کردن تا الان، چی یاد گرفتن و یه سری چیز جدید بهشون یاد. امتحان الهیه. ما در ترافیک هستیم، پارک میکنیم، میرسیم تا نفتیم به ده دقیقه. شما آیشان چهاش کردن؟ شما چهاش کردن؟ سلام، چطوری؟ خوبی؟ دانیال، دلارام، شهام، فرجام، چطوری؟ یاد دست دادم به تو. خوبی بچه ها؟ بقیه نیمدن؟ نه. هنیه رفت ماشین پارک کنه. سلام، چطوری؟ سلام، خوبی؟ داریم ولایگ میگیری. سلام کن. بشترین گربه دنیا. سلام، چه حالی میکنی تو؟ جالب که بهتون بگم سرد قهوه دار داریم اینجا، گرم بدون قهوه. گرم قهوه دارم دارم. ده ده عدد لاکی منه، خیلی هم باش حال میکنم. سبکی امروز میخوایم کار کنیم به اصطلاح بهش میگن POV یا FPV، هر دوش حالا توی مدل مختلف معنای متفاوتی داره. تکنیکش هم تکنیک ساده یه قبلن رو باید توضیحش دادم، ولی خب امروز هم عملیه. داستان اینه که شما باید حس کنید پرواز میکنید با دوربینتون، خشک نباید حرکت کنید، باید حس کنید که قشنگ یه چیز روونی دارین توی محیط حالا سبودی حرکت میکنید. و خب چی جالبش میکنه؟ موقعی که شما میگن اون دوربینتون رو نزدیک به المان های مختلف که تکسچر های مختلف دارن قرار میدید. قیافه فریسی چرا هنگ شدید یه لحظه؟ آقا توضیح بود دیگه. دان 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 تو کلامه تلام بیشتر بچه این شکلی هم طبیعتاً اگه تاقی باشید که نزدیکتر به همون باشه اون حس به اصطلاح تکسچرها رو بهتر بسید. اولاده بود از اینجا شروع میکرد دوام رو داشت و بعدش هم میرم سمت راست. علمانی که یک کمی حس بودم یا علمانی یه پیشنهادی دارم بچه ها گوش بدین. یکی از همون استادای ویدیوگرافی اینو میگفت، گفت فرض کن یه اسپری دستتونه داره این فضا رنگ میکنیم با دستتون،
موقعی که میخواین یه چیزی رو ببرین کنین اون کیبی که دارین میزنین چه جوری به اون آروم میده اون رنگ رو پخش میکنین روش، سعی کنین همون استایل رو بگیرید. دیدین رنگ نگه زیاد میدارین یا زود رد میشین یا جا شوره میکنه یا نمیمونه؟ دقیقا همینه، به این نرمی رنگ زدن هست. بهترین این قلمه، بریم تو کار. مرحله اول رو بچه ها یاد دادیم، حالا میخوام بریم یه تاق دیگر رو امتحان کنیم ببینیم چیه داستانه. اوکی، خیلی باحالم، دارن یه خورده اگه خدا بخواد تمرین میکنن و دستشون راه میفته. مخصوصا دو سه تایی که بیشتر از همه میترسیدن الان دستشون خیلی رفته. واقعا کسایی که میخواین این کار تمرین بکنید حتما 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 دست بگیرید، شروع بکنید و بریم بیرون. اصلا از هیچ چیز خجالت نداره، پر آدم رو نگاهتون میکنه. بحث تمرینه، تمرین کنین دستتون میاد. الان ما شات قبلی ما اینکه بیرون درسته، میخوام شات بعدی بیام داخل، یه حس انتقالی برای بیننده داشته باشه. شاتش این بود که شما از زمین میوادید، الان ما میخوام یه نمایی رو انتخاب کنیم، یه جای با حال توی بگیان شما هم بیان از پشت یک علمان، حتما نمیخواد بیرون باشه، از پشت یک علمان که باید تکاری توی الانی که برای بچه ها توضیح دادیم که میتونن یه حرکت چپ به راست یا راست به چپ بزنن واسه اینکه تصویراشون به هم مرتبط بشه، میخوایم بریم یه سبک تصویر دیگر رو بگیریم که باز اونم دست حرکتیش باید مشابه با دست حرکتی تصویر قبلشون باشه. حالا میریم بهتونشون. جذابیت داستان اینجاست که الان بچه ها فرق بین تصویر خوب و تصویر بد رو تشخیص میدن. شاید بعضی از شات‌هاشون رو اشتباه بگیرن، شاید مجبورشن دوباره تکرارش کنن، ولی همین که میدونن تصویر خوب چیه، کامپوزیشن بندی خوب چیه، خیلی کمک میکنه به نحوه فیلم برداریشون. آقا تموم شد پارت اول روزیات آموزشا، قراره که با هم بریم سرای مشیر. اگر که اومدیم شیراز و بازار وکیل رو خواستیم بگردیم، حتما سرای مشیر رو سر بزنین. اما با هم دیگه شهر میبینیم، این پارت هم که گرفتیم بریم با هم دیگه نهار قسمت جذابه. سیر
تموم شد شاتایی که میخواستن بچه ها گرفتم خواهیم الان یه نهار بخوریم حالا بالا بچه ها مونده هنوز هم بچه ها کلن چطور داستان ولی خیلی سخت تا دوربین رو دست نگیرین اصلا نمیفهمین چیه داستان و فقط و فقط تمرین لازم. خب بریم برای نهار بچه ها. چطوری دانیل؟ دانیل یکی از بچه های جذاب و باردرست تیم. خب دانیل تجربه چی بود؟ یکم بگوست بچه ها. خیلی عالی بود. خدا اینجوری فیلم رو نکرده بودم اولش تا دفعه بیلی سخت بود بقیهش مثل ماس گرفتم. خیلی خوشم دست دیتش هم خیلی خوبه. میذاریم کارها رو قطعا میبینیم نظر بقیه بچه ها رو میپرسم. من دیگه نیستم با بچه ها مثلا دیگه میرم دیگه بعدم نهار رو هم زدیم و الان میخواییم بریم شاتای آخر رو بگیریم. ولی بچه ها خوابشون میاد به شدت هم غذا خوب بود. سرای مه حتما بریم امتحانش کنیم. چند تا ویدیو هم قبلش گذاشتم. بریم ببینیم چی در میاد. خب دیگه تموم داستان بچه ها شاتاشون گرفتن ما حساب خسته خوردیم ولی خیلی باحال بود خوش گذشت خیلی باحال به ما حال داد به ما هم حال داد چیزهای باحالی هم یاد گرفتن ولی خوب باورم تمام با یه بار دو بار در نمیاد ولی همه قشنگیش اینه که ترس خوبه دقیقه هم رو توضیح دادم بچه ها مفهوم تصمیم خوب الان یاد گرفتن و فهمیدن حالا ممکنه بار اول غلط بگیرم بار دوم غلط بگیرم ولی این که تشخیص میدن دیگه الان یه تصویر درست کامپوزیشن بندی درست چیه خیلی افتاده توی ذهنش بخوام خیلی بهشون کمک کنم. بچه دمتون گرم خسته نباشید حسابی واقعا حال داد دمتون گرم خیلی حال داد.